وعدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد، وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومین. در درس گذشته ضرورت پژوهش در دین را با شما عزیزان به بحث گرفتیم. چند تا دلیل را در این راستا اقامه کردیم، از جمله این که با توجه به پیوند سود و زیان انسان با تحقیق در دین و با توجه به پاسخدهی دین به پرسش‌های بنیادی در زندگی انسان و از آنجا که انسان احتیاج به دین دارد و کارکردهای دین در زندگی انسان انحصاری هست، فلذا ضرورت پژوهش در دین به اثبات می رسد. در این جلسه که انشاءالله آخرین درس ما در بخش اول به عنوان مقدمه و کلیات بحث خواهد بود، بحث ما در رابطه با انسان و هستی از منظر اسلام هست. در صدد هستیم که یک سلسله اصول کلی و نکات مهم را که برگرفته شده از معارف قرآن و معارف اهل بیت علیهم السلام و برگرفته شده از جهان بینی اسلامی در رابطه با انسان و هستی هست، با شما در میان بگذاریم و خدمت شما مطرح شود. امروز بحث را در دو قسمت با هم دنبال نماییم. اولین قسمت بحث ما در رابطه با انسان از منظر اسلام خواهد بود و این که انسان چه جایگاهی در دین اسلام دارد. اولین نکته ای که در رابطه با انسان قابل طرح هست عبارت از این نکته هست که در جهان بینی اسلامی انسان موجود مادی نیست، بلکه انسان موجودی است مرکب از جسم و روح. پس از مرگ اگرچه جسم انسان متلاشی می شود، اگرچه جسم انسان از بین می رود، ولی روح او به حیات خود ادامه می دهد و برای همیشه باقی خواهد بود. در قرآن کریم نمونه آیاتی در این راستا زیاد داریم که انشالله امیدوارم در بحث معاد اگر خواست خدا بود بیشتر این بحث را مطرح نماییم. یکی از آیات شریفه در این راستا آیه شریفه سوره مؤمنون آیه 100 هست که خداوند سبحان می‌فرماید و من ورائهم برزخ الی یوم یبعثون، یعنی پس از مرگ پیش روی انسان عالم برزخ است تا روزی که برانگیخته می شوند. مفاد آیه شریفه این هست که بعد از مردن که در ظاهر ما و شما می میریم، این مرگ به معنای فانی شدن نیست. روح ما و شما به زندگی خود در عالم برزخ ادامه می دهد تا اینکه انشالله روز قیامت برپا خواهد شد. این یک نکته هست. دومین نکته ای که در جهان بینی اسلامی در رابطه با انسان قابل طرح هست این نکته هست که هر انسان با فطرت پاک و توحیدی آفریده می شود. خلقت انسان اینجوری هست که اگر عامل خارجی نباشد، اگر عوامل عارضی و اسباب دیگر انسان را به بیراه نکشاند، اگر وسوسه شیطان و تأثیرات محیط نباشد،
انسان فطرت حقیقت بین و به دنبال حقیقت هست. اگر انسان به مقتضای فطرت خود تربیت بشود، هم موحد خواهد بود و هم از رذائل اخلاقی و بسیار از ناهنجاری ها دور خواهد بود. هسته اولی سازمان وجودی انسان جوری طراحی شده است که حقیقت بین و خیرخواه و حقیقت طلب هست. این نکته هم از آیات قرآن کریم قابل استفاده هست. از جمله در سوره مبارکه روم آیه 30 خداوند سبحان می‌فرماید: فاقم وجهک للدین حنیفا فطرة الله التي فطر الناس علیها. بدون هیچ گونه انحراف به سمت و چپ به آیین الهی روی آور. اون آیین، اون خصوصیت، اون مکنوناتی که خداوند سبحان بر اساس اونها انسان را آفریده است. از این آیه شریفه استفاده می شود که فطرت ما و شما حق جو هست، فطرت ما و شما حق طلب هست. فطرت ما انسان ها اگر آلوده نشود، اگر محیط خانواده، محیط جامعه، وسوسه های شیطان، بسیاری از عوامل دیگری که در طول مسیر مانع ساز هست برای رشد انسان، اگر با همچون موانع روبرو نشویم، به صورت طبیعی ما رو به رشد خواهیم بود و مثمر و انسانی با کمالی خواهیم شد. سومین اصل که در رابطه با انسان در جهان بینی اسلام قابل طرح است، این نکته است که بر اساس باور ما و بر اساس عقاید ما انسان موجود مختار و انتخابگر هست. در زندگی خود انسان در دو راه‌های زیاد، سه راه‌های زیاد و احیانا 4 راه‌های زیاد مواجه خواهد شد. انسان حق انتخاب دارد. انسان باید انتخاب بکند. این نکته از مسلمات جهانبینی اسلامی است و خدای سبحان در سوره انسان آیه 3 می‌فرماید: انا هدیناه السبیل اما شاکرا و اما کفورا. ما به انسان راه را نشان داده ایم. این انسان است که یا سپاسگزار است و یا کفران کننده. انسان سپاسگزار یعنی انسانی که در مسیر مستقیم و در مسیر صحیح و در مسیر رشد خود در حال حرکت هست. نعمتهای خداوند را در جای خود مصرف میکند. عمر و سرمایه و توان روحی و جسمی خود را در راه تعالی خود و تعالی انسانهای دیگر و جوامع یا جامعه خودش مصرف مینماید. اما انسان کفران کننده اون انسانی است که نعمتها را در جای خودش و با دقت و حساب کتاب مصرف نمی کند. این نکته که قرآن کریم بیان کرده است و در این راستا آیات زیادی می توان آورد، همگی گویای این نکته هست که از منظر قرآن انسان انتخابگر است. انسان اختیار دارد، بر اساس اختیار خود در زندگی خود باید انتخاب بکند. راه درست، باورهای درست، اخلاق درست، کارهای درست، بالاخره هر آنچه که صحیح هست، هر آنچه که مطابق مصالحش هست، هر آنچه که انسان را به سمت کمال میبرد، انسان میتواند در زندگی خود انتخاب نماید. چهارمین اصل و نکته‌ای که در رابطه با انسان قابل طرح است، با توجه به این که انسان حق انتخاب دارد و انسان موجود مختار هست، بنابراین انسان باید مسئول باشد. نتیجه منطقی هم این هست: انسان در برابر وجدان خود و انسانیت خود، انسان در برابر خداوند، انسان در برابر انبیا و ائمه علیهم السلام و انسان در برابر تاریخ و جامعه خود و انسانهای دیگر مسئول خواهد بود. لذا شما ببینید که قرآن کریم راجع به این مسئولیت به کرات تصریح کرده است. از جمله در سوره مبارکه اسراء آیه 34 قرآن می‌فرماید: اوفوا بالعهد ان العهد کان مسئولا.
به پیمانهای خود در زندگی وفادار باشید، چرا که از پیمان سؤال می شود. هر سؤال از لازمش این است که حق سؤال باشه و حق سؤال در جای مطرح می شود که طرف مسئول باشد. بنابراین در جهانبینی اسلامی انسان موجود مسئول هست. انسان کسی است که مورد سؤال و بازخواست قرار می گیرد و باید در برابر سؤالاتی که از او مطرح می شود پاسخگو باشد. عرض شد که انسان انتخابگر است، انسان مختار است. نتیجه مختار بودن انسان به صورت طبیعی این خواهد بود که انسان مسئول هم باشد. اصل بعدی یا نکته بعدی که در رابطه با انسان قابل طرح است، این نکته هست که در جهان بینی اسلامی هیچ انسان بر انسان دیگر مزیت ندارد، هیچ انسان بر انسان دیگر برتری ندارد مگر از طریق کمالات معنوی، کمالات حقیقی و واقعی که هر انسان میتواند این کمالات را به دست آورد. حدیث است از بنیانگذار دین مبارک اسلام رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم که الناس سواء کاسنان المشت، انسانها مثل دانه های شانه با هم برابر هستند، هیچ امتیاز بر همدیگر ندارند. وابستگی های خاص، پول و امثال اینها، موقعیت و مقام، هیچ کدام انسان را به درجه کمال یا موجب برتری انسان نمی شود. اسلام یک سلسله معیارهای واقعی را خودش معرفی میکند. در سوره مبارکه حجرات آیه 13 آیه معروفی است: یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. ای انسانها، ما شماها را از یک مرد و زن آفریدیم، همگی شما ریشه واحد دارید، همگی شما به یک سرچشمه برمیگردید، هیچ گونه امتیاز بر همدیگر ندارید. در نتیجه بعد قرآن ادامه میدهد این تفاوت‌های ظاهری که در رنگ و پوست و امثال اینها دارید، اینها صرفاً برای تشخص شماست، هویت بخش شما در زندگی ظاهری است. گرامی ترین شما، محترم ترین شما، ارزشمندترین شما نزد خدای سبحان اون انسان است که با تقوا باشد. پس تقوا در تمام جهات، تقوای سیاسی، تقوای اقتصادی، تقوای اعتقادی، در ابعاد مختلفی که دین مبارک اسلام مطرح کرده است، هر انسان هر مقداری که قانون مدارتر باشد، به قوانین اسلام پابند باشد، حق و حقوق دیگران را احترام بگذارد، از نظر فکری سالم باشد، این انسان نسبت به انسانهای دیگر برتری خواهد داشت. این یک نکته بسیار مهم و نجات بخش در دستورات اسلام و در جهان بینی اسلام نسبت به انسانها خواهد بود. یکی دیگر از اصولی که باز در رابطه با انسان قابل طرح هست و مهم هم هست، این نکته هست که عمل هایی که ما و شما در زندگی انجام میدهیم در جهان بینی اسلامی، این اعمال بی پاداش و کیفر نیست. نه تنها اعمال ما و شما زیر ذره بین حساب و کتاب هست، نه تنها در سرای آخرت باید پاسخگو باشیم، بالاخره انسان یا مجازات میبیند یا به ثواب میرسد، درجه میگیرد، حتی در این عالم هم ممکن است اعمال ما و شما موجب یک سلسله واکنش ها شود، ممکن است یک سلسله واقعیت های را برای ما و شما رقم بزند. اینها در قرآن کریم کاملا تصریح شده است. در سوره مبارکه اعراف آیه 96 قرآن کریم می‌فرماید: ولو ان اهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض ولكن كذبوا فاخذناهم بما كانوا يكسبون. قرآن می‌فرماید اگر اهل آبادی ها اهل تقوا باشند، احکام و دستورات خداوند را در زندگی فردی و اجتماعی خودشان محترم بشمارند، ما هم برکات آسمان و زمین را بر آنها نازل خواهیم کرد. آیات دیگری از جمله در سوره نوح، عزیزانی که بخواهند مطالعه بیشتر داشته باشند در این راستا بسیار زیاد داریم.
در مجموع از قرآن کریم استفاده می شود که اعمال و رفتار ما و شما، حتی نیات ما و شما احیانا نه تنها در سرنوشت فردی ما و شما، بلکه احیانا در سرنوشت دیگران هم مؤثر خواهد بود. این یکی از نکاتی است که در رابطه با انسان در جهان بینی اسلام قابل طرح است. یکی دیگر از نکات که باز در رابطه با انسان قابل طرح خواهد بود، این نکته هست که تاریخ بشر آینده روشن دارد. درست است که تا به امروز تاریخ بشر تاریخ تلخ است، تاریخ سیاه است، شایسته انسان نبوده است. آنچه که ما تا به امروز از زندگی بشر داریم قابل دفاع نیست. صفحاتی دیده می شود که قابل بیان نیست، ولی آینده روشنی است. اسلام نوید می دهد، اسلام به ما و شما بشارت می دهد که در روز از روزگاران، اگرچه بعد از سختی ها باشد، اگرچه بعد از ناکامی ها باشد، اگرچه بعد از سختی ها باشد، زندگی بشر روشن خواهد شد. زندگی بر اساس عدل و برادری و انسانهای صالح زمام اختیار جوامع انسانی را در دست خواهد گرفت. در سوره مبارکه انبیا آیه 105 می فرماید: ولقد کتبنا فی الزبور من بعد الذکر ان الارض یرثها عبادی الصالحون. ما در زبور پس از ذکر که احتمالاً همان تورات باشد، یعنی در زبور بعد از تورات نوشتیم که وارث زمین، اونهایی که اختیار زمین را در دست خواهد گرفت، سرانجام انسانهای صالح و شایسته خواهد بود. این یکی از امور است که قرآن کریم در رابطه با انسان و آینده انسان مطرح کرده است. یکی دیگر باز از نکاتی که اینجا مطرح هست این است که از منظر قرآن و جهان بینی اسلامی انسان موجود با کرامت هست، انسان موجود با ارزش هست. در سوره مبارکه اسراء آیه 70 قرآن می‌فرماید: ولقد کرمنا بنی آدم و حملناهم فی البر والبحر و رزقناهم من الطیبات و فضلناهم علی کثیر ممن خلقنا تفضیلا. ما به فرزندان آدم کرامت بخشیدیم. انسان به ذاته دارای ارزش هست، انسان موجود عزیز هست. با توجه به این کرامت و با توجه به عزتی که ما به انسان داده ایم، انسان نباید سلطه پذیر باشد و نباید بر کسی اهل سلطه باشد، چون انسان موجود است کریم و با ارزش. این یکی از اصولی است که در رابطه با همین اصل میتوان مطالب زیاد را مطرح کرد که ما در صدد مرور هستیم. یکی دیگر از اصلهایی که باز در رابطه با انسان در جهان بینی اسلامی قابل طرح هست این نکته هست که انسان آزاد هست. آزادی در قلمرو فکر انسان، زندگی فردی انسان، زندگی اجتماعی انسان، در تمام جهات آزادی حاکم خواهد بود. هیچ وقت نمیتوان آزادی را از انسانها گرفت مگر در شرایط خاص. اون شرایط خاص مثل این که آزادی منافات داشته باشد با تعالی معنوی انسان. بالاخره هدف این هست در جهان بینی اسلامی که انسان تربیت بشود، انسان رشد بکند. بنابراین اگر آزادی منافات با تعالی معنوی انسان داشته باشد و یا سبب ضرر و زیان برای انسانهای دیگر بشود، اون زمان هست که آزادی از انسان سلب خواهد شد. در غیر این صورت در جهان بینی اسلامی انسان آزاد خواهد بود. عنوان درس امشب ما و شما انسان و هستی از منظر اسلام بود. در رابطه با انسان بحث را در همینجا فاکتور میگیرم و به همین مقدار بسنده میکنم. چند تا نکته را در رابطه با هستی خدمت شما سروران عرض میکنم. در خصوص هستی اونی که اسلام عزیز اینجا مطرح فرموده اند
بازم نکات زیاد قابل طرح هست. اولین نکته‌ای که اسلام در رابطه با هستی مطرح کرده اند این نکته هست که از نظر اسلام این هستی و جهان یعنی ما سوی الله همگی مخلوق خداوند هست. مخلوق خداوند به این معنا که جهان چه در بدو وجود خود و چه در استمرار وجود خود لحظه‌ای بی نیاز از خدای سبحان نیست. در هر آنی در هر لحظه اراده خدای سبحان و فیض خدای سبحان باعث می شود که این جهان به وجود خود، به حیات خود و به بقای خود ادامه بدهد. این اولین نکته در رابطه با هستی هست. دومین نکته که در رابطه با هستی باز قابل طرح هست، در جهان بینی اسلامی این هستی همیشگی نیست. این آسمان، این زمین، این نظامی که امروز ما و شما میبینیم عمر محدود دارد. در وقتی، در زمانی که علم اون نزد خدای سبحان هست، این نظام، این هستی از هم فرو خواهد پاشید و اون زمان است که عالم دیگر که عالم قیامت و عالم آخرت باشد برپا خواهد شد. این نکته هم از مسلمات معارف قرآن کریم هست. لذا در آیه 48 سوره مبارکه ابراهیم خداوند سبحان می‌فرماید یوم تبدل الارض غیر الارض و السماوات و برزوا لله الواحد القهار. روزی که زمین و آسمان ها دگرگون می شود، این نظام از هم می پاشد، خورشید دیگر در وضع فعلی نخواهد بود، ماه در وضع فعلی نخواهد بود. خلاصه این که کلا نظام عالم از هم خواهند پاشید و نظام جایگزین، نظام جدیدی بر هستی حاکم خواهد شد. این دومین اصل هست که در جهان بینی اسلامی در رابطه با هستی و ما سوی الله و این عالم قابل طرح هست. اصل دیگری که یا نکته دیگری که در رابطه با هستی میتوان در جهان بینی اسلامی مطرح کرد این نکته هست که هستی مساوی با طبیعت مادی نیست. نباید فکر بکنیم که هر آنچه را که ما با حواسمان درک میکنیم موجودات مساوی با اینها هست. در جهان بینی اسلامی و بر اساس معارف قرآن کریم ما یک سلسله موجوداتی داریم که این موجودات واقعی هستند، حقیقت هستند، وجود دارند و حتی واسطه فیض احیانا برای ما انسانها هستند، ولی ممکن است ما و شما در ظاهر نبینیم، درک نکنیم، حس نکنیم، مثل فرشتگان و امثال فرشتگان. بنابراین دیدی که در جهان بینی اسلامی ما و شما داریم بر اساس این دید هستی وسیع‌تر هست. اسلام می‌فرماید، معارف قرآن اینجوری نظر می‌دهد که هستی مساوی با محسوسات نیست. چیزهای دیگر، واقعیت‌های دیگر، واقعیت‌های فراحسی هستند که فقط از طریق وحی اینها قابل دریافت و باور هستند. این یکی از نکات. نکته دیگری که باز در رابطه با هستی اینجا قابل طرح هست این نکته هست که جهان آفریده و فعل خداوند هست. با توجه به اینکه خداوند حکیم هست که انشاءالله در بحث توحید یک از صفات خداوند که بحث حکمت باشد با هم بحث خواهیم کرد. با توجه به حکمت خداوند در این عالم گزافه نداریم، در این عالم صدفه و بیهودگی حاکم نیست. هر چه ما و شما در این عالم داریم همگی هدفمند و نظام واحد، بهترین نظام بر این جهان حاکم هست. برای خلقتی ریزترین چیزها در این عالم هدفی بوده است. خدای سبحان کوه‌ها را آفریده است، آسمان را آفریده است، زمین را آفریده است، دریاها را خلق کرده است، حیوانات را خلق کرده است، انسانها، گلها، گیاهان، هر چه را ما و شما در نظر بگیریم در جهان بینی اسلامی خلقت اینها برای هدفی هست. اینها در مسیر روان هستند، اینها برای هدفی آفریده شده اند و بر اساس این باور هست که ما در جلسه گذشته عرض کردیم که انسان که گل سرسبت هستی است، بهترین موجودات هست، به طریق اولا و قطعا یک هدفی را در زندگی دارد، برای هدف والاتر آفریده شده است که هدف همون عالم آخرت خواهد بود. مولا امیرالمؤمنین علیه السلام در نهج البلاغه
یک جمله معروفی را دارد که فإن الغایة القیامه، نهایت ما و شما، هدف ما و شما، تفسیر کننده خلقت ما و شما قیامت خواهد بود. همچنان که سعادت و شقاوت هم که انشاءالله بعداً بحث خواهیم کرد در قیامت معنا پیدا خواهد کرد. انسان شقی اون است که اونجا شقاوتمند باشه و انسان سعادتمند هم انسانی است که در عالم آخرت سعادتمند باشد. بنابراین بر اساس جهان بینی اسلامی ما سوی الله فرق نمی کند چه انسان باشد، چه گیاهان باشد، چه جمادات باشد یا حیوانات باشد، همگی بر اساس حکمت و بر اساس هدف خاصی آفریده شده است و این نکته بسیار مهمی است که در جهان بینی اسلامی به زندگی انسان معتقد سمت و سو می دهد. برای انسان بسیار از چیزها را تفسیر می کند، در زندگی انسان معنای خاص می بخشد و اینها نکاتی است که از مختصات جهان بینی اسلامی هست. نتیجه بحث مجموعه نکات بود که خدمت شما بینندگان عزیز در رابطه با ماهیت هستی و انسان از منظر اسلام به بحث گذاشته شد و تا این درس کلیات بحث ما و شما هم به پایان رسید. دین را تعریف کردیم، لزوم ضرورت تحقیق و تفحص در معارف دینی را به اثبات رساندیم، جایگاه هستی و انسان را در معارف قرآن و جهان بینی اسلامی به صورت اجمالی خدمت شما بیان شد. از جلسه آینده اگر خواست خدای سبحان باشد در درس 4 با هم وارد بحث اصلی عقاید خواهیم شد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. غلا يسار واستخف يمين، بكيال كرهك لا يكاد يبين، تجفى وتعبد والضغائن تغتلي، والدهر يقسو تارة ويلين.